پیشنهاد میکنم قبل از انجام هر گونه مدیتیشن، تمرین پاکسازی و بیداری چاکرا یا تمرین‌های بیداری انرژی کندالینی حتما این ویدیو رو ببینید تا متوجه بشید که دارید چی کار میکنید، با چه ارگان‌هایی کار میکنید و چه کاری دارید انجام میدید. حتی برای انجام تلپاتی و تمرینات چشم سوم هم باید این ویدیو رو نگاه کنید. این ویدیو عملاً به شما نشون میده که در حین انجام این کارها شما دارید چه چیزی رو انتقال میدید، روی چه ماده‌ای دارید کار میکنید، روی چه متریالی دارید کار میکنید. نهایتاً شما با انجام مدیتیشن، پاکسازی و بیداری چاکراها، بیداری انرژی کندالینی، به راحتی قادر خواهید بود چشم سومتون رو بیدار کنید، تلپاتی انجام بدید و همچنین از کدهای کیهانی برای ارسال پیام استفاده کنید. در این ویدیو علتش رو متوجه میشید. من با منظور خاصی در چند ویدیوی اخیر راجع به مفاهیم فیزیک کوانتومی براتون صحبت کردم و اما در این ویدیو میخوام ازش نتیجه بگیرم و به شما بگم اصلا دارید چی کار میکنید، توی مدیتیشن چه اتفاقی میفته، کندالینی بیدار میشه یعنی چی، یا چه اتفاقی در حین استفاده از جادو رخ میده. پس لطفاً اگر در ابتدای ویدیو مفاهیم تکراری دیدید تعجب نکنید و ناراحت نشید. من فقط عنوانشون رو ذکر میکنم تا بگم دارم به چه موضوعی اشاره میکنم. در 3-4 ویدیوی اخیر به خصوص راجع به یک مفهومی به نام مشاهده‌گری زیاد براتون صحبت کردم که در آزمایش کاملا علمی دو شکاف یانگ با اون روبرو بودیم. عزیزانی که عضو عادی این کانال نیستن لطفاً برید توی صفحه اول کانال با کلیک روی عنوان این کانال یا روی پروفایل، عکس پروفایل این کانال یا روی اسم بودگاه، هنگامی که کلیک کنید میرید تو صفحه اول کانال. اون بالا یک تبی وجود داره به نام ویدیو. روی اون که کلیک کنید ویدیوها رو بر اساس تاریخ انتشار از جدیدترین به قدیمیترین براتون ردیف میکنه. 3-4 ویدیوی اخیر رو میتونید اونجا پیدا کنید. و اما میایم سر اصل موضوع. بسیار جذابه، لطفاً دقت کنید. توی آزمایش دو شکاف یانگ ما متوجه شدیم هنگامی که یک موج الکترومغناطیس رو ارسال میکنیم، این موج صرفاً یک انرژی معمولیه و زمانی که میام این رو مشاهده میکنیم یا آگاهیمون رو روش متمرکز میکنیم، این از انرژی ساده خارج میشه، این از حالت انرژی ساده خارج میشه و به انرژی خلاق تبدیل میشه. همانطور که توی آزمایش دیدید، هنگامی که آزمایش رو انجام میدیم این موج به صورت موج خودش رو نشون میده، ولی همین که میاییم مشاهدهش میکنیم یا آگاهیمون رو روش متمرکز میکنیم، رفتار موج عوض میشه و این موج تبدیل به ذره میشه. یعنی خودش رو به شکل ذره نشون میده، یعنی خلقت اتفاق میفته. این رو به خوبی دیگه متوجه میشید. یعنی انرژی هایی که وجود دارن ولی هنگامی که مشاهدهشون میکنیم تبدیل به چیز دیگه ای میشن که من بهش میگم انرژی خلاق، یا میتونیم بهش بگیم انرژی روحی. یعنی انرژی روحی وجود داره فقط و فقط به خاطر اینکه یک آگاهی روی اون متمرکزه. یعنی اگر آگاهی وجود نداشته باشه، مشاهده کننده‌ای وجود نداشته باشه، انرژی صرفاً انرژیه. ولی هنگامی که میای این انرژی رو مشاهده میکنی یا آگاهیت رو روش متمرکز میکنی، تبدیل به چیز دیگه ای میشه، تبدیل به همونی میشه که دنیا ازش خلق شده، واقعیت ها رو داره خلق میکنه. حالا میایم سر اصل موضوع. توی بدن ما چه اتفاقی میفته؟
توی سلولهای ما اندامکی وجود داره به نام میتوکندری یا میتوکندری. حالا من استاد زیست شناسی نیستم، همینو قبول کنید. اندامکی وجود داره به نام میتوکندری که در اون انرژی شیمیایی غذاها تبدیل به انرژی حرکتی میشه. یعنی سلول ها انرژی زندگی رو از این اندامک میگیرن. این انرژی به وجود میاد و در بدن ما مثل انرژی عادی رفتار میکنه. ولی همین که میایم این انرژی رو مشاهده میکنیم یا آگاهیمون رو برش متمرکز میکنیم، این انرژی ماهیتش عوض میشه. از اون انرژی ساده بیرون میاد و تبدیل به انرژی خلاق میشه، تبدیل به انرژی روحی میشه. این یک نظریه ذهنی نیست، اصلیه که بارها و بارها در آزمایش کاملا علمی دو شکاف یانگ اثبات شده. انرژی با مشاهده یا تمرکز آگاهی ماهیتش عوض میشه و به انرژی خلاق تبدیل میشه. این یک اصل علمیه، کاملا علمی. حالا همون انرژی داره در بدن ما گردش میکنه. تا زمانی که آگاهیمون رو روش متمرکز نکنیم هیچ اتفاقی نمیافته. ولی حالا ما به عنوان مثال میایم آگاهیمون رو روی چاکرای قلبمون متمرکز میکنیم. لطفا یه انگشتتون رو بذارید رو چاکرای قلبتون. همین که روی چاکرای قلبتون تمرکز کردید یعنی دارید اون رو مشاهده میکنید. یعنی آگاهیتون اینجا متمرکز شده، آگاهیتون اینجا هدایت شده. انرژی هایی که در این منطقه حضور دارن بلافاصله تبدیل به انرژی روحی میشن، تبدیل به انرژی خلاق میشن. به همین سادگی. تمرین مدیتیشن یا پاکسازی و بیداری چاکراها این کار اساسی و علمی رو داره انجام میده. یعنی همین که ما میایم چاکراهامون رو مشاهده میکنیم، آگاهیمون رو بر چاکراهامون متمرکز میکنیم، یعنی داریم انرژی اون منطقه رو به انرژی روحی تبدیل میکنیم. حالا به این نکته میرسیم. هنگامی که شما انگشتتون رو روی چاکرای قلبتون فشار میدید چه اتفاقی میافته؟ هنگامی که انگشتتون رو فشار میدید عصبهای حسی این منطقه این فشار رو حس میکنن. این عصبهای حسی یک پالس‌های الکتروشیمیایی ارسال میکنن به عصبهای میانچی. این پیام ها منتقل میشن، میرن در ستون فقرات به مرکز نخاع میرسن. هنگامی که به مرکز نخاع رسیدن این مسیر رو طی میکنن تا بیان روی ساقه مغز و به ساقه مغز میرسن. به نقطه‌ای در ساقه مغز میرسن که نقطه آینه‌ای چاکراها در اون منطقه قرار داره. یعنی شما با یک فشار ساده یک انرژی رو دارید در یک مسیر عصبی هدایت میکنید. این انرژی خلاقه، اون انرژی ساده قبلی نیست که مشاهدش نمی کردید. الان آگاهیتون روی این انرژی متمرکزه. یک بار دیگه شرح میدم چون این نکته بسیار مهمه. هنگامی که عصبهای بدنمون پیامها رو از خارج از بدن میگیرن، اون رو از طریق عصبهای حسی و عصبهای میانجی به نخاعمون منتقل میکنن. نخاع اون رو انتقال میده به مغز میرسه. حالا یا روی ساقه مغز یا به بقیه نواحی مغز. این یک مسیر آگاهیه. یک مسیر که انرژی خلاق داره اون رو طی میکنه. حالا از این به بعد میخواید مدیتیشن انجام بدید یا تمرینات پاکسازی و بیداری چاکراها رو انجام بدید یا تمرینات بیداری انرژی کندالینی رو انجام بدید، از این به بعد میدونید دارید چی کار میکنید. دارید انرژی عادی بدنتون رو
به انرژی خلاق تبدیل میکنید، به انرژی آگاه تبدیل میکنید. این انرژی آگاهه. این انرژی ماهیت میدانهای کوانتومی رو عوض میکنه. توی تمرینات بیداری کندالینی اتفاق عجیب تری میافته. توی تمرینات بیداری کندالینی هنگامی که انرژی بسیار متمرکز میشه، شدتش خیلی بالا میره و شما اون رو دارید با آگاهی هدایت میکنید. این انرژی قابلیت این رو داره که عصبهای بدنتون رو تغییر بده. عصبهای بدن ما یک عضوی دارن به نام آکسون. توی آزمایش‌های علمی بر روی موش‌ها اثبات کردن که این آکسون‌ها تغییر پذیرن. توی موش‌ها مشاهده کردن هنگامی که موش رو تحت آموزش قرار میدن و سیستم عصبیش رو تحریک میکنن، روی این آکسون‌ها یک لایه چربی میشینه، یک غلاف چربی میشینه به نام ملاین یا ملین. این غلاف چربی باعث میشه عصبهای این موش سرعتشون بسیار زیاد افزایش پیدا کنه، قدرت نورونهاش بسیار زیاد افزایش پیدا کنه. یاخته های عصبی که روی آکسون هاشون ملاین داره بسیار سریعتر و پرقدرتتر از یاخته های دیگه هستن. توی آزمایش ها بر روی موش اثبات کردن که با تحریک عصب ها آکسون ها دارای ملاین میشن، یعنی سیستم عصبی شما کلن آپگرید میشه. شما توی تمرین های بیداری انرژی کندالینی دارید همین کار رو میکنید. روی یک چاکراتون تمرکز میکنید، یک انرژی آگاه، انرژی خلاق رو با فشار زیاد از این مرکز عصبی به مغزتون ارسال میکنید. این باعث میشه که نورون‌ها از لحاظ ساختار شیمیایی تغییر پیدا کنن، آپگرید بشن و شما به سادگی میتونید سیستم عصبی و مغزی خودتون رو به یک سیستم آپگرید شده، بهینه شده و بسیار پرقدرت‌تر تغییر بدید. من سال گذشته، سال 1400، یک پلیلیست ایجاد کردم به نام پلیلیست آموزش بیداری کندالینی. تمام ویدیوهای این پلیلیست تمرین‌هایی رو دارن که استاندارد مدارس یوگا در سراسر جهان هستند. یعنی قوی‌ترین و کاملترین تمرینات بیداری انرژی کندالینی رو من توی این پلیلیست قرار دادم و به صورت کامل به شما ارائه کردم. عزیزانی سال گذشته با من همراه بودن. یک مژده دارم برای عزیزان تازه وارد. از تیر ماه همین امسال، یعنی تیر ماه 1401، من یک پلیلیست جدید ایجاد میکنم تا بتونم بنابر تجربیات سال گذشته تمرینات رو بهینه کنم و با توضیحات علمی جدیدتر به شما ارائه بدم. انشالله از تیر ماه همین امسال با هم در انجام این تمرینات همراه خواهیم بود. پس از این به بعد اگر مدیتیشن انجام میدید یا اگر تمرین پاکسازی و بیداری چاکراها رو انجام میدید، بدونید دارید چی کار میکنید. شما یک انرژی معمولی بدنتون رو دارید به انرژی خلاق و انرژی روحی تبدیل میکنید که این انرژی قادر سیستم عصبی شما رو بهینه کنه، آپگرید کنه، ارتقا بده. امیدوارم با همراهی با من سالی بسیار بهتر از سال گذشته و موفقتر از تمام سالهای عمرتون رو پیش رو داشته باشید. شاد و پیروز باشید. خدا نگهدار.